بسم الله الرحمن الرحیم واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام. از خدایی که با سوگند به او از یکدیگر درخواست میکنید، میگید تو رو به خدا بگیر، تو رو به خدا بده. از خداوندی که در گفتگوها با سوگند به او از یکدیگر درخواست میکنید پروا کنید. و الارحام، یعنی نسبت به ارحام و فامیل ها نیز تقوا داشته باشید، قطع رحم نکنید. خداوند همواره مراقب شماست. امیرالمومنین علیه السلام میفرماد که صله رحم کنید گرچه با سلام دادن باشد. خداوند در اینجا فامیل ها رو کنار نام خودش گذاشته. واتقوا الله الذی تساءلون به والارحام. در 4 جای قرآن والدین رو بغل توحید گذاشته. لا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا. جز خدا پرستش نکنید، به پدر و مادر احسان کنید. اینجا هم غیر از پدر و مادر فامیل ها رو کنار خدا گذاشته. از خدا پروا کنید. بعد نوشته نسبت به فامیل هم تقوا و پروا داشته باشید. کاری نکنید که قطع رحم بشه، بینها ظلم بشه، عواطف نادیده گرفته بشه. آغاز سوره خانواده با سفارش به تقواست، چون سوره نساء این آیه اولش مربوط به تشکیل خانواده است. خانواده اولی از آدم و حوا. به آغاز این سوره یا ایها الناس اتقوا ربکم، اول گفته تقوا، بعد گفته آدم و حوا و نسلش. آغاز سوره خانواده با سفارش به تقوا شروع شده، یعنی بنیان خانواده باید بر اساس تقوا باشه و مراعاتش بر همه لازم است. این خانواده هایی که تشکیل میشن بر اساس بی‌تقوایی، بر اساس این که حالا یکی از پسر و دختر پول دارن، فامیل دارن، شکل همه پسندیدن، به یک آرزوها و امیدها، در مسائل تربیتی تکرار لازمه. چون تو این آیه 2 تا اتقوا داریم. اول میگه یا ایها الناس اتقوا ربکم، بعد از چند کلمه 2 مرتبه میگه اتقوا الله.